کره زمین پر از جاذبه ها و مکانهای زیبا و تمدن‌های شگفت‌انگیزه، اما یه جاهایی وجود داره که ورود هر انسانی مطلقاً به اونجاها ممنوعه. از جزیره های نفرین شده بگیر تا قلعه های متروکه، همه جاهایی هن که تو هیچ وقت نباید پاتو بذاری اونجا، چون اگه بری اونجا دیگه هیچ راه برگشتی برات وجود نداره. سلام، تو این ویدیو قراره با هم دیگه جاهای ترسناک و ممنوعه ترین مکانهای دنیا رو با هم دیگه بررسی کنیم. آخر ویدیو برات یه جایی رو دارم که خودم وقتی اونجا رو دیدم هفته ها نتونستم از خونه برم بیرون. پس تا آخر ویدیو همراه من باش. شماره 1، جزیره طاعون. تو دریاهایی که بین ونیز و لئو هست، در ناحیه معروف لاگون ونیزی، جزیره کوچیکی با یه تاریخ دارک وجود داره که از اواخر دهه 1965 به خاطر گذشته پر از مصیبت و رنجش دیگه اونجا رو کاملا ممنوع کردن. اسم این جزیره پلاگیاست که اولین بار تو قرن 7 مردم ساکنش شدن که بعد از یه جنگ در قرن 14 مردم برای ایمنی خودشون از این جزیره میرن و جزیره برای قرنها متروکه میمونه. تو سال 1645 5 تا قلعه 8 گوش تو این ناحیه لاگون ونیزی ساخته میشه تا از این شهر دفاع کنه. 2 سال بعد وقتی 2 تا کشتی از اون محل عبور میکردن، با خودشون طاعون رو به اون شهر میبرن و لاگون ونیزی برای همیشه یه شهر ممنوعه میشه. طی سالها بیش از 160,000 نفر به اونجا فرستاده شدن و هیچ کدوم زنده از اونجا خارج نشدن. خب بچه‌ها، این همه ماجرا نبود. وقتی طاعون سیاه و درمانشو پیدا میکنن و دیگه بی خطر میشه، اون جزیره تازه تبدیل میشه به یه جای وحشتناکتر. در دهه 1900 جزیره پلاگیا تبدیل میشه به یه آسایشگاه روانی بزرگ که به دلیل درمانهای وحشیانه مثل اوبوتومیس و شوک الکتریکی مشهور بود که در آخر تو سال 1967 کاملا این جزیره بسته میشه و ورود هر انسانی به اونجا ممنوع. کسانی که از کنار این جزیره رد شدن گفتن که شبا صدای وحشتناکی میشنون که انگار صدای جیغ و ناله اشباح همون افراد طاعون زده است. خب بچه‌ها، دومین مکان ممنوعه دنیا ملقب به خانه عروسکاست. بریم با هم ببینیم. این خونه تو حومه شهر سویله که محلی ها از این خونه دوری میکنن و رفت آمد به این خونه کاملا ممنوع است. داستانی داره که میگه یه مادر وقتی همه بچه هاشو توسط خودش به قتل میرسونه، اون شروع میکنه کل خونه رو پر از عروسک میکنه و شبا با صدای بلند بچه هاشو صدا میزنه و میگه مامان دوستتون داره و عروسک ها اومدن شما رو ببرن. بچه ها، اگه تا اینجا از ویدیو خوشت اومد حتما کانالمو سابسکرایب کن، چون قراره کلی ویدیوی خفن بسازم در موضوعات مختلف دنیا، دانستنیای باحال. بریم بچه ها. شماره 3، قلعه های متروکه است که شبیه بیگانگان ساخته شدند. این ساختارهای عجیب و غریب که شبیه موجودات بیگانن تو جنگ جهانی دوم ساخته شدند و به حال خودشون رها شدند. بیشتر اونا به خاطر مسائل ساخت و شکل عجیب و غیر قابل باورشون دسترسی به اونها کاملا ممنوع است. یکی از این قلعه ها قلعه شابریشانس که در سال 1965 به یه ایستگاه رادیویی تبدیل شد که به خاطر درگیری های خشونت‌آمیز و مرگ و میر چندین نفر کلن درشون رو تخته کردن و یه مکان کاملا ممنوع است. شماره 4، شهر نفرین شده دادلی. اینم خیلی عجیبه، بریم با هم ببینیم. شهر دادلی در کنتیکت که تو قرن 18 تأسیس شد، به خاطر شیوع بیماری‌های مختلف و حوادث عجیب و غریب به شهر نفرین شده تبدیل شد و کم کم با کاهش جمعیت تبدیل به یه مکان ممنوعه شد و کاملا بسته شد و متروکه. شماره 5، جزیره رانیته که حوالی اقیانوس شمالیه بچه‌ها، که یکی از خطرناکترین جاهای دنیاست به خاطر
اشعاعات رادیواکتیو. جزیره رانیت تو اقیانوس شمالی یکی از خطرناکترین مکانهای جهانه که ایالات متحده بعد از جنگ جهانی دوم برای آزمایش‌های هسته‌ای انتخاب کرد و بعد از 43 آزمایش هسته‌ای تو این جزیره بقایای رادیواکتیوی به یک گودال 330 فوتی ریخته شد و درشو با یه درپوش بتونی بست. جزیره کاملا پلمب و موجودات عجیب و غریبی داخلش به وجود اومدن به خاطر همون تشعشعات و نگرانی هایی وجود داره که نشت رادیواکتیو میتونه دنیا رو به هم بریزه. خب شماره 6 بهش میگن دروازه جهنم. چرا باید دروازه جهنم نام این مکان میشه؟ بچه ها قبل از اینکه بریم سراغ این دروازه جهنم، من یه ویدیو راجع به کلیسای سن پیتر و شهر واتیکان ساختم که اونجا هم به شدت جای عجیب غریب و ترسناکیه. حتما این بالاها براتون میذارم، اونم برید ببینید که خیلی باحاله. باستانشناسا تو خرابه های باستانی هروپولیس کشف عجیبی کردن. یه قوس سنگی کوچیک با یه ورودی که به غاری به اندازه 1 نفر منتهی میشد، ازش بخارهای سمی خارج میشد. ساکنان باستانی میگن این راهی به دنیای زیرینه و هر کسی نمیتونه وارد اونجا بشه. تو اون محل معبدی به اسم پلاتونیان ساخته شده و مردم داخل اون عبادت میکنن تا روزی توسط موجودات زیرزمینی کشته نشن. گاز کشنده‌ای که از این غار بیرون میزنه دیوکسید کربن متمرکزه که در نهایت تو معبد یه دریاچه خفه کننده درست میکنه و همه اون اهالی رو میکشه. به عنوان ممنوع ترین مکان دنیا شناخته شد. خب بچه ها رسیدیم به آخرین و ترسناک ترین و ممنوع ترین مکان دنیا. به نظر من این یکی واقعا ترسناکه. ترن هوایی روح ها. آخرای سال 2012 تو سیساید هیتس نیوجرسی اگر قدم میزدی اسکلت یه ترن هوایی رو داخل دریا میدیدی. ترن هوایی استارجت تو سال 2002 ساخته شده بود. وقتی طوفان ویرانگر هریکن همه جا رو نابود میکنه، ترن به همراه کسانی که سوارش بودن به داخل دریا میفته و همه رو با خودش به زیر آب میبره. میگن که اون دریا نفرین شده است و هر کسی وارد اون قسمت از دریا بشه ناپدید میشه و شبا صدای بازی کردن و جیغ و داد بچه ها از اون قسمت از دریا شنیده میشه. مقامات کاملا اون منطقه رو بستن و آثار ترن رو از بین بردن تا هیچ کس دیگه وارد اون منطقه نشه. خب بچه ها ویدیو تموم شد. امیدوارم که حال کرده باشین. برای حمایت کردن از داوشتون حتما کانالمو سابسکرایب کنید و نظراتتون رو واسم کامنت کنید تا ویدیومو هر روز بهتر و بهتر کنم. دوستتون دارم. گوتن